سلام دوستای عزیز، به چینل افغان مزه‌دار کوکینگ خوش آمدین. امیدوار هستم جور و صحتمند باشین. امروز نظر به تقاضای زیادی از خواهرای عزیز ما گل از بادنجان رومی تیار میکنم که به خاطر تزیین بیشتر سالاد و دیگر غذاها استفاده میکنیم. اول ما این قسمت بادنجان رومی را پس میکنیم و یک حلقه قسم جدا میکنیم که تا آخر جدا نشود. به این ترتیب و به امتداد همین حلقه ما پوست بادنجان رومی را کوشش میکنیم که نازک بگیریم. به خاطر تیار کردن گل کلان باید از بادنجان رومی کلان استفاده کنیم و به خاطر تیار کردن گل خرد از بادنجان رومی خرد. دوستای گلم، قسمی که میبینین پوست بادنجان رومی رو گرفتیم و این پوست بادنجان رومی به می حلقه وصل است. و حالا پوست بادنجان رومی را به می ترتیب آهسته آهسته رول میکنیم و بر روی حلقه بادنجان رومی میمانیم. دوستای شیرینم، شما دیدین که چقدر به سادگی چی گل مقبول تیار شد. شما عزیزایی که از من خواسته بودین که گل تیار کنم، امیدوار هستم که ویدیو امروزی مرا ببینین و خوشتان بیاید. دوستای نازنینم، جهان سپاس از هر یک شما که همیشه مرا همراهی میکنین و با نظریات و پیشنهادات و کامنت های شیرینتان واقعا مرا خوش میسازین. خوب عزیزایم، تا ویدیوی بعدی با شما خداحافظی میکنم. خوش و آرام باشین.